نقشه رو که ملاحظه می‌کنید مربوط هست به نقشه اسکماتیک یا مداری یک پست 63 به 20 کیلوولت که تو این ویدیو توضیح دادم که نقشه‌های اسکماتیک چه نوع نقشه‌هایی هستند و به چه صورت تولید میشن. زدلیست ها رو بررسی کردم و 2 مثال هم تو این ویدیو عرض کردم خدمتتون. خصوصا در انتهای ویدیو این صفحه رو که میبینید توضیح دادم و چند تا نکته حفاظتی که توی این نقشه هستم خدمتون شرح داده شده. پس توصیه میکنم حتما تا پایان این ویدیو با من همراه باشید. به نام خدا، دوستان عزیزم به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. این جلسه 19 از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق است. من آریا نژاد هستم و امروز قصد دارم راجع به نقشه‌های اسکماتیک دیاگرام یا سرکت دیاگرام هم بهشون میگیم صحبت بکنم و به شما آموزش بدم که چطور از این نقشه‌ها استفاده بهینه رو داشته باشید و بتونید مسیری که مد نظرتون هست، چه برای A یا B، چه حالا برای درک درستی از وایرینگ داخل تابلو و ارتباط بین دیوایس های مختلف رو بر اساس این نقشه ها بتونید پیدا بکنید. این نقشه اسکماتیک دیاگرام تابلو کنترلی مربوط به بی F20 به علاوه W هست. W هم عرض کردم قبلا که مربوط هست به تابلوهای کنترلی و میتونید این حروف اختصاری رو توی جلسه اول که لینکش همین الان گوشه سمت راست تصویر هست و در بخش توضیحات این ویدیو هم قرارش میدم، میتونید دسترسی پیدا بکنید به اون جلسه. این حروف علائم رو مجددا برای خودتون مرور بکنید. ضمن اینکه در پایین صفحه شماره گذاری شیت ها بر اساس یک حرف به علاوه چند رقم هست. به عنوان مثال A شامل کاور شیت و فهرست و صفحات اولیه مثل پرفرنس ها هست و سیمبل ها. صفحات بعدی که توی این نقشه قرار داره مربوط هست به صفحات B که SLD و PSLD رو در دل خودش جای داده که اینجا SLD این پست رو ملاحظه میکنید. این SLD رو من تو این ویدئویی که الان گوشه سمت راست تصویر لینکش میاد کاملا شرح دادم، خالی از لطف نیست. اگر علاقه مند بودید و تا حالا اون ویدیو رو ندیدید حتما برید و اون ویدیو رو هم ملاحظه بفرمایید، به دلیل اینکه برای درک صحیح از نقشه های اسکماتیک لازم هست که مدارک پایه و پایه پیشرفته مربوط به اون نقش اسکماتیک رو کاملا اشراف بهش داشته باشید. اینجا یک نکته‌ای که لازم هست خدمتتون عرض کنم این است که نقشه اسکماتیک در حقیقت عصاره طراحی یک پست یا یک نیروگاه هستن و جزء نقشه های دیتیل هستن. اگر خاطرتون باشه در ابتدای کار عرض کردم که در جلسات اولیه که فازهای مختلفی برای طراحی پروژه وجود دارن که فاز اولش طراحی بیسیک هست و بعدش طراحی فیت هست. بیسیک مدارک اولیه مثل همین سینگل لاین و PSLD رو میان توش پیاده سازی میکنن و بعد نمای روبروی تابلوها و بعد از اون به سراغ نقشه های پای پیشرفته میریم، یه مقدار دیتیل تر میشیم و نهایتاً بعد از این 2 فاز پروژه میریم به سراغ نقشه های اسکماتیک. نقشه های اسکماتیک در حقیقت نقشه های دیتیل یک پروژه هستند و بر اساس این لاجیک و اینترلاکی که مشاهده می‌فرمایید این نقشه اسکماتیک میاد و پیاده سازی میشه. پس برای اینکه این نقشه رو کامل متوجه بشید نیاز هست که سینگل لاین و لاجیک و اینترلاک ها رو کامل بدونید و متوجه باشید که دقیقاً کار این تجهیزات و دیوایس هایی که در داخل این تابلو قرار داره چی هست و قرار هست که چه در واقع مسئولیتی و چه وظیفه اون تابلوی حالا یا حفاظتی یا کنترلی داره. الان اینجا مشاهده میکنید که سینگل لاینی که این به کوپلر داره با F20 نمایش داده شده یک دیسکانکتور با نام Q20 داره که 2 PT روی فاز B این به صورت تک فاز قرار دارن و قرار هست این 2 بی در حقیقت بعد از این که تو این تابلوی کنترلی شرایط سنکرون شدنشون برقرار بود، رله سنکرونیزم
اجازه وصل بده. من از این صفحه شروع میکنم که بسیار ساده هست و بعد مثالهای بعدی رو هم خدمت شما عرض خواهم کرد. خدمتون عرض کنم که توی این صفحه ما عرض کنم که معمولا یک خط فرمان داریم و یه سری توضیحات در بالای صفحه داریم. این توضیحات شامل این موارد میشن که من با این کادر اینها رو برای شما مشخص میکنم. ببینید در اینجا به عنوان مثال، حالا این صفحه معمولا در تمام نقشه های حفاظتی و کنترلی مشترک هست، مربوط هست به هیتر و روشنایی و سوکتی که داخل اون تابلو هست. اما صفحات بعدی هم دقیقاً همین شکل رو دارن، یعنی در بالا یه سری توضیحات شما خواهید دید و در پایین خط فرمانش میشه این قسمت که مجدد من این رو مشخص میکنم. این خط فرمان مربوط به توضیحات بالا هست، یا این یکی خط فرمان و تجهیزات مربوطه این توضیحات بالا هست که الان خدمتون شرح میدم، یا این دوتا مربوط هست به این توضیحات. خب در اینجا به عنوان مثلا هیتر و ترموستات رو اومده این توضیح رو نوشته. در زیر این دقیقاً هیتر و ترموستاتی که در داخل این تابلو استفاده شده اومده و درج شده و سیمبل هاش رسم شدن. یا این قسمت تغذیه پیتر و روشنایی هست که یک مینیاتوری هست که مینیاتوری رو نشون داده، یا در اینجا سوکت و روشنایی رو مشخص کرده که در اینجا خدمت شما عرض کنم که یک میکروسویچ مشاهده می‌فرمایید و در پایینش هم یک لامپ از این لامپ های مهتابی معمولاً 20 سانتی هست که این لیمیت سویچ با باز شدن در تابلو باعث میشه که این کنتاکت بسته بشه و مسیر تغذیه این روشنایی از این طریق برقرار بشه و لامپ روشن بشه. و یه سوکت هم اینجا قرار میدن. این سوکت هم برای معمولاً استفاده تعمیرات پیشگیرانه، زمانی که میخوان تابلو رو تمیزکاری بکنن و یا نیاز به یک برق تکفاز دارن، از این سوکت ها میشه استفاده کرد. و همین وجود همین سوکت میتونه گاهی اوقات باعث این بشه که خیلی خطرات از بیخ گوش نفرات تعمیراتی بگذره. یک مثالی چند سال پیش بعد نیست عرض کنم که توی شبکه برق ایران اتفاق افتاد و نفراتی که رفته بودن تابلو رو تمیزکاری بکنن برای تغذیه بلوور اومده بودن از یکی از ترمینال ها، به عنوان مثال اومده بودن از زیر این ترمینال وصل کرده بودن یکی از سیم های بلوور رو و سیم دیگه بلوور رو آورده بودن توی اون تابلو به منفی باتری ها اشتباهاً وصل کرده بودن و این باعث اختلال در سیستم های AC و DC شده بود و رله های حفاظتی فالتی شده بودن و چندین خط مهم، خطوط ارتباطی از شبکه قطع شده بود و بخش زیادی از توان تولیدی متاسفانه از دست رفته بود و خاموشی منطقه‌ای رو ما شاهد بودیم به خاطر عدم استفاده و عدم وجود همین سوکتی که در تابلو هست. پس دقت بکنید که طراح گاهی اوقات مواردی رو میبینه که بسیار مهم هست و در زمان اجرا بعضی از این موارد به دلیل سادگی ظاهری که دارن چشم‌پوشی میشن و بعداً باعث چنین اتفاقاتی میشه. خب پس ما تا اینجا فهمیدیم که یک توضیحاتی در بالای هر خط فرمان وجود داره و توی اون خط فرمان عین همون توضیحات باید پیاده سازی شده باشه. به عنوان مثال در اینجا عرض کردم که هیتر و ترموستاتش هست. کنار هر دیوایس توی نقشه های اسکماتیک و
یا نقشه های مداری یک تگ دیوایس زده شده و یک اسلش به همراه شماره صفحه زد لیستش قرار داده شده. مثلا این ترموستات تگش S900 هست و در صفحه Z201 هست که الان میریم با هم دیگه نگاه میکنیم، یا هیتر E900 باز در همون صفحه Z201 هست، یا این میکروسویچ هم به همین ترتیب. پس کنار هر دیوایسی یک تگ هست. داخل تابلو هم که نگاه کنید این تگ کنار اون دیوایس حتما باید نصب شده باشه و ما بر اساس این نقشه اگر نمیدونستیم، حالا این دیوایس ها خیلی ساده هستن ولی شما فرض کنید که یک رله میخواید پایه هاش رو ببینید یا یک تست بلاک رو میخواید پایه هاش رو ببینید به چه صورت هست، با استفاده از این تگ و اون شماره صفحه زد لیست میرید و اطلاعات کامل و دیتیل مربوط به اون دیوایس رو پیدا میکنید. یک مثال از رله ها و تست بلاک ها هم در انتهای ویدیو حتما خدمتتون عرض خواهم کرد، یا این مینیاتوری هم به همین ترتیب F901 Z201 شماره صفحه‌ای هست که این مینیاتوری در اون قرار داره و در بالا هم نوشته که این تغذیه هیتر و روشنایی هست. پس ما اگر به صورت کلی به این نقشه اسکماتیک نگاه کنیم، در اینجا من این بخشا رو پاک میکنم. در اینجا دقت بفرمایید که یک لوپ AC از یک تابلو تغذیه خارج میشه و در تمام تابلوهای حالا کنترلی و حفاظتی میاد و اجرا میشه، شامل هم برق AC و هم در صورت نیاز اگر تغذیه DC المانهای اون تابلو نیاز به تغذیه DC داشته باشن، حتما باید مثل همین لوپ AC برای اونها هم لوپ DC بیاد و اجرا بشه. خب از تابلو FL03 FT02 پلاس W از صفحه D201 ستون یکش دقت بکنید که این شماره صفحه دات یک این شماره ستون هایی هست که در اینجا هست. در بعضی جاها همین شماره صفحه رو می نویسن، یک اسلش شماره موقعیت ماتریسی اون المان رو مشخص میکنن. مثلا اگر بخوایم این مینیاتوری رو مشخص کنیم، این شماره بخوایم ارجاع بدیم از یک صفحه به همین صفحه، می نویسیم D201 و به عنوان مثال C3 یا D201.3 یعنی صفحه D201 و ستون سوم، یا صفحه D201 و سطر C ستون 3. به این صورت آدرس دهی ها انجام میشه. خب اینجا این نکته رو هم عرض کنم و بریم توی زد لیست یکی از این المان ها رو با هم دیگه نگاه کنیم. بعد یک نکته توی این صفحه هم هست، اون رو هم خدمتتون توضیحات لازمش رو عرض بکنم. ببینید در وقتی که لوپ AC داره اجرا میشه، اون وایرینگی که از تابلو کناری میاد روی یک ترمینال وارد میشن. روی همون ترمینال شماره های فرد رو معمولاً به عنوان ورودی در نظر میگیرن و اگر در سمت راستش نگاه کنید، ترمینال خروجی یعنی وایرینگی که ادامه لوپ AC رو میخواد از این تابلو خارج کنه با شماره های زوج هست. پس ورود لوپ AC، لوپ تغذیه AC با میاد روی ترمینال X94 روی پایه های 1357 و از اون سمت از همین ترمینال X94 با پایه های زوج خارج میشه، میره به تابلوی FL05 FT04 پلاس W. این تابلو رو میبینید، ورودی لوپ تغذیه AC دقیقاً با شماره های فرد هست مثل همین تابلو، یعنی یک روال در کل تابلوها پیاده سازی شده و اگر شما همینجوری پای تابلو هم برید متوجه خواهید شد که ورودی های AC این پایه های فرد هستند. و البته دقت بکنید که اینها
استاندارد مدونی ندارن، ولی معمولا این رو به این صورت پیاده سازی میکنن. منتها برای اطمینان و جلوگیری از حادثه حتما این موارد رو باید با نقشه های از بیلت خودتون چک بکنید. خب در اینجا مشاهده میکنید که استفاضی که وارد این تابلو شده به همراه 0 یعنی 4 سیم وارد شده. از یکی از فازها یک فاز و یک 0 انشاب گرفته شده و به این مینیاتوری داده شده. فاز در بالا به مینیاتوری وارد شده و اومده سر ترموستات و هیتر، سر میکروسویچ و لامپ روشنایی و سر این سوکت، و در پایین اینها هم 0 انشاب گرفته شده و وصل شده به این تجهیزات. خب اول بریم سراغ زد لیست ها. همونجور که از فهرست اینجا مشاهده کردید چند تا صفحه مهم ما توی این نقشه اسکماتیک داریم. نقشه هایی که شامل صفحات لیست تجهیزات هستن با نام زد و چند تا حرف نمایش داده میشن که اینجا مشاهده میفرمایید. اکویپمنت ها توی این صفحات هستن و با حرف X یا Y در نقشه ها هم ترمینال ها رو مشخص میکنن. ما این فایل PDF رو کوچیک کنیم و بریم به همون صفحه قبلی و یکی از المان ها رو به عنوان مثال میریم الان پیدا میکنیم. خب به عنوان مثال همین F901 در صفحه Z201 هست. صفحه Z201 رو میاریم. این صفحه Z201 هست. برای پیدا کردن هر دیوایسی این یک مثال هست. هر دیوایسی میریم تگ اون دیوایس رو توی این صفحه پیدا میکنیم. صفحه Z201 رو آوردیم، به دنبال F901 هستیم. F901 این تجهیز هست و گفته که کاربرد دیگه‌ای که از صفحات Z ما میتونیم داشته باشیم اینه که به این صفحه اگر مراجعه بکنید این دیوایس رو در این صفحه خواهید دید که همین صفحه بالایی هست که جلوتر خدمتتون نشون دادم. پس F901 تگ دیوایس، این هم شماره تابلویی که این دیوایس توش نصب شده و حالا یه سری مشخصات از جمله مثلا سازندش و ولتاژش، حالا سه فازه یا تک فازه، چند آمپر هست، کرو، حالا این مینیاتوری رو نوشته، منحنی کروش از چه تایپی هست و اینجا هم نوشته که به همراه تیغه کمکی، این تیغه کمکی 21-22 هم در کنارش نصب شده و به این صورت ما میتونیم پس دیوایس ها رو در صفحات مختلف پیدا بکنیم. یا اینکه در همین صفحه S900 مربوط هست به ترموستات، S900 رو این ترموستات هست. S900 آدرس جایی که این دیوایس استفاده شده رو هم نوشته، صفحه D201 هست، یعنی همین صفحه بالایی که ما میبینیمش در ستون دوم هم این ستون هست. پس این تگ S900 مربوط هست به ترموستات، سازندش رو هم نوشته آلفا الکتریک و حالا تایپش رو هم اگر مشخص باشه اینجا ذکر میکنه و در دو ردیف هستن اینا. دیوایس دیگر رو هم در اینجا اومده ذکر کرده و دیوایس مختلف رو ما میتونیم در این صفحات زد بریم و بررسی کنیم و اینها رو چک بکنیم. یه نکته مربوط به، یا به عنوان مثال حالا این صفحه رو تا رد نشدیم، یا به عنوان مثال این صفحه هم مربوط هست به رله های فیندر که بوبینشون در اینجا میبینید در چه صفحه‌ای بوبین اینها استفاده شده. مثلا همین اولی رو با هم دیگه نگاه کنیم، پایه 13 و 14 تغذیه بوبین این رله های فیندر هست، رله های کمکی. عرض کنم که در صفحه M0C بوبینش هست
و این کنتاکت ها هم در صفحه MC35 یکیش در صفحه MC و یکیش هم 3 تاش هم در صفحه M35 استفاده شده. تگ خود این کنتاکتور هم K105.1 است که کنارش می‌نویسن K105.1. اینها بسیار بسیار مهم هستن، این کنتاکتورها و کنتاکت‌هاشون، چه بوبینشون چه کنتاکت‌هاشون توی این نقشه اسکماتیک خیلی مهم هستن و ما برای پیدا کردن منطق عملکرد یک کنتاکتور یا یک خط فرمان نیاز هست که بریم ببینیم تیغه هاش در چه صفحاتی استفاده شده و از این صفحه زد لیستی که اینجا با شماره Z113 هست ما میایم استفاده میکنیم و میتونیم کنتاکتورها و تیغه هاشون رو پیدا بکنیم و ببینیم روی چه خط فرمانی قرار گرفتن و چه کارکردی رو دارن و بقیه صفحات هم به همین ترتیب. حالا این مثلا رله چون تابلوی کنترلی هست، در داخل این تابلوی کنترلی یک رله سینکرونایزینگ قرار داره که این پایه های 13 و 14 همین رله هست که تغذیه 110 ولت DC رو به این رله اعمال میکنه و بقیه پایه های این رله رو هم اینجا مشخص کرده و همچنین در صورتی که هر کدوم از این پایه ها استفاده شده باشه شماره اون صفحه رو هم در زیر نوشته. در اینجا مثلا این تغذیه 13 و 14 رله پایه 13 و 14 در صفحه K010 هست یا به همین ترتیب بقیه پایه ها شماره صفحه درج شده، تگ خود رله رو هم اینجا نوشته و این هم تابلوی F20+W هست که این رله در داخلش نصب شده، منتها چون تعداد پایه هاش زیاد بوده یه بخشش رو هم در پایین اومده و نمایش داده. این باینری آوتپوت این رله هست 3436 که در همون صفحه K010 هست که در ابتدای ویدیو نشونتون دادم. الان اون صفحه رو هم با هم دیگه چک خواهیم کرد. ملاحظه می‌فرمایید که در زد لیست ها به راحتی ما میتونیم دیوایس ها رو ببینیم چه پایه‌ای ازشون در کدوم صفحات استفاده شده، یا پایه یا تیغه یا خود اون المان در کدوم صفحه هستش، یا در اون صفحه‌ای که هستیم تگ المان رو نوشته کنارش، مثل این صفحه‌ای که خدمتتون عرض کنم جلوتر با هم دیگه دیدیم، تگ اون المان رو نوشته و شماره صفحه‌ای هم که در زد لیست ها اون المان اومده و تعریف شده در کنارش هست. خب برگردیم به همون صفحه‌ای که در ابتدا داشتم خدمتتون توضیح میدادم، همین صفحه. پس ما تا اینجا متوجه شدیم که نقشه های اسکماتیک یا نقشه های مداری یک توضیح اون بالا دارن و یک خط فرمان در پایینش هست. این توضیح مربوط به دقیقاً المان ها و لاجیکی که حالا اینجا که لاجیک خاصی نداره، البته لاجیکی که در حالا با توجه به اون تابلو و وظیفه‌ای که اون تابلو حفاظتی و یا کنترلی داره یک لاجیک و اینترلاک داره. به عنوان مثال حالا توی پلیلیستی که الان در گوشه سمت راست تصویر ظاهر شده من راجع به لاجیک و اینترلاک AVR دو تا ترانسفورماتور همین پست صحبت کردم و طراحیش رو از 0 تا 100 براتون انجام دادم. کلا نقشه های اسکماتیک خروجی همون نقشه های لاجیک و اینترلاک هستن به علاوه موارد دیگه. مثلا برای حفاظتی ها ماتریس تریپ تیبل هست یا حالا تغذیه هاشون سوپرویژن خود تغذیه ها و موارد دیگه‌ای که نیاز هست بر اساس طراحی حتما توی اون طرح در نظر گرفته بشه. خب الان اینجا یک سوالی من از شما میپرسم، اگر جوابش رو میدونید ویدیو رو استاپ کنید و توضیحش رو توی کامنت ها برای من بنویسید. ضمن این که اگر تا حالا تا اینجا ویدیو این اطلاعات براتون مفید بوده حتما لایک کنید و نظرتون رو در بخش کامنت ها برای من بنویسید، ممنون میشم از این بابت.
ببینید این یک مینیاتوری هست که از اینجا از L3 از فاز اومده روی مینیاتوری و رفته روی دیوایس ها که ترموستات و این میکرو سویچ و سوکت هستن و در این سمت هم نول رو جلوتر توضیح دادم که گرفته برده در پایین به این دیوایس ها وصل کرده. اگر خوب دقت بکنید به این مینیاتوری رو در نظر بگیرید، در کنارش در پایه 22 و 21 ما اینجا یک کنتاکت کمکی داریم، کنتاکت کمکی که یک تیغه نورمالی کلوز هست. اینها در کنار مینیاتوری ها در حقیقت میان و نصب میشن و توی مدارهای کنترلی ما از اینا استفاده میکنیم. خب دقت بکنید، من اینجا با فلش براتون مشخص میکنم. همین دو سر این تیغه رو در اینجا اگر دقت بفرمایید، دو سر این تیغه رو در اینجا و در اینجا اومده آدرس دهی کرده و برده به صفحه Q025.4 یعنی صفحه Q025 ستون 4مش. سوال من این هست که علت این چی هست؟ کاربرد این کنتاکت کمکی اینجا چی هست؟ و اگر اطلاعاتی دارید برای من حتما توی کامنت ها همین الان بنویسید. یک میان پرده با هم میبینیم و جوابش رو خدمتون عرض میکنم. خب ممنونم که نظرتون رو توی کامنت ها برام نوشتید. من برای اینکه سردرگم نشید همینجا توضیحات لازم رو عرض میکنم، بعد میریم توی این صفحه ببینیم اصلا این چه چیزی هست و این تیغه چه کار داره میکنه. برای ما نکته بسیار مهمی که توی طراحی حتما باید ملاک قرار بگیره این هست که نکته مهم این هست که باید تغذیه های AC هر تابلوی حفاظتی یا کنترلی و همچنین تغذیه DC شون مانیتور بشه و در صورتی که فیل بشه و از دست بره اون تغذیه ما باید متوجه بشیم و یک سیگنالی به ما بده، به یه نحوی به مایی که اپراتور هستیم، به مایی که تعمیراتی هستیم. طراح این قابلیت ها رو در نقشه ها ایجاد کرده و پیاده سازی میشن. اینها میتونه به ما کمک بکنه. خب کارکرد این چی هست؟ ما اومدیم از یک تیغه نورمالی کلوز استفاده کردیم و آوردیمش توی صفحه Q025 در ستون 4مش. عرض کردم اولا اینجا باید اینجا در بالای این یک خط فرمان که داریم و ارجاع شده به صفحه Q025 میباید اینجا می نوشت AC supply fail AC supply fail اینجا میبایست می نوشت. خب یعنی اگر تغذیه AC از دست بره ما باید متوجه بشیم. خب این تغذیه AC اگر از دست بره ما میایم چجوری این رو متوجه میشیم؟ میایم یک کنتاکتور اینجا در نظر میگیریم توی همون صفحه زد لیست که عرض کردم. الان میرم توی اون صفحه شماره کنتاکتور رو پیدا میکنم. حالا فرض کنید کا چند تا عدد، کا مثلا 201 فرضاً. این شماره بوبین هست که بوبین های این رله های فیندر هم با پایه 13 و 14 هستن. این تیغه کنتاکت کمکی در صورتی که بگیره یعنی ما تغذیه AC اینجا رو از دست بدهیم،
این بوبین بردار میشه، 2 تا کنتاکت این به ما میده، یعنی به 2 تا از کنتاکت های این ما نیاز داریم. به عبارتی ما داریم این تیغه رو تکثیر میکنیم با این کار. این یک نوع تکثیر، اگر جایی دیدید که گفتن تکثیر کنتاکت ها، نوعی کنتاکت ها نوعی تکثیر کنتاکت هست. ما 2 تا تیغه از این میگیریم، یه تیغه رو میدیم روی تابلوهای کنترلی، یک پنجره آلارمی هست و طراح میتونه یک پنجره آلارمی در نظر بگیره، یا اینکه توی تابلوهای، حالا این پست یک پست خیلی کوچیک هست، من یک پست خیلی پیچیده و گسترده رو توضیح دادم توی بخش توضیحات این ویدیو، پایین همین ویدیو لینکش رو میذارم، گوشه سمت راست تصویرم همین الان میتونید اون ویدیو رو مشاهده بکنید. اومدم کامل اون رو شرح دادم، ضمن اینکه تابلوهای لوکال کنترل کابینتش رو هم به صورت جداگانه توی این ویدیو که لینکش رو مشاهده میکنید من شرح کاملی راجع به این تابلو و پنجره آلارم دادم. پنجره آلارم خیلی چیز پیچیده ای نیست، یک مجموعی از لامپا روی تابلو در نظر میگیرن، آلارم ویندو من اسمش رو میذارم، پس یک تیغه ازش میبریم به این آلارم ویندو که اون تیغه در واقع یک تیغه نورمالی اوپن هست که در صورتی که بگیره میاد روی یکی از این لامپا، این همین توضیحاتی که اینجا بالا من نوشتم AC سپلای فیل هم روی برچسب این پنجره درج شده و در صورتی که این تیغه بگیره ما اومدیم با یک کنتاکتور دیگه تیغه هاش رو تکثیر کردیم، یکیش رو دادیم به این لامپ، یکیش رو هم میبریم به تابلوی اسکادا، یکیش رو هم میبریم به تابلوی اسکادا و در حقیقت دیسپاچینگ هم باید ببینه که این تابلوی کنترلی به عنوان مثال وقتی میخواد سنکرون انجام بشه مثلا تغذیه این تابلو از دست رفته و فیل شده، هم خود اپراتور پس با این پنجره آلارم خواهد فهمید و هم اسکادا. با وجود اینکه این صفحه بسیار بسیار ساده هست در ظاهر، ولی میبینید که برای طراحی چه نکات مهمی توی این لحاظ شده. میریم به صفحه QSF 25 و همین توضیحاتی رو که من عرض کردم اونجا با هم دیگه خواهیم دید. خب صفحه QSF 25، خب این دقیقاً همون بحثی بود که تکثیر سیگنال ها عرض کردم، سیگنال ریپیتر. ما اومدیم این کنتاکت رو 2 سرش رو دادیم به این، آوردیم توی این صفحه که اینجاست، در این قسمت هست D201.6 D201 همین صفحه بالایی هست، 6 هم این ستون هست، یعنی داره این قسمت رو میگه. خب که اومدیم توی صفحه QSF 25 اینجا نمایش داده شده. در اصل اینجا براتون رسمش کنم، در اصل اینجا 2 سر این کنتاکت رو آورده، عرض شود که 2 سر این کنتاکت رو عملا آورده وصل کرده به این، یعنی اون کنتاکت کمکی رو وصل کرده به این بوبین کنتاکتور K171 در صفحه Z113. الان اگر بریم به، من میخوام ترکینگ نقشه رو هم شما اینجور یاد بگیرید که چجور یک مسیر رو دنبال بکنید. همه موارد به این سادگی نیستند، تعمدن این بخش رو انتخاب کردم که قابل درک باشه برای دوستانی که مطالب رو به صورت پایه‌ای دارن دنبال میکنن. خب ولی روال کار دقیقا همینجوری هست که خدمتون توضیح دادم. میریم به صفحه Z113 و تو این بالایی Z113 رو میاریم و
همون صفحه‌ای بود که جلوتر هم توضیحات لازم رو عرض کردم خدمتتون. دنبال کنتاکتور این Z113 هست، زوم کنیم، این Z113 هست. دنبال کنتاکتور با تگ K171 هستیم. کنتاکتورها توی دو ردیف چیده شدن. این سمت نگاه میکنیم K171 نیست، میایم این سمت. ضمن این که اینها به ترتیب شماره هم هستن، یعنی سورت شده هستن. مثلا من دنبال K171 هستم، همین ابتدای جدول ستون سمت راست اگر نگاه کنم این ور رو میام جستجو میکنم که در اینجا قرار داره، یعنی 161 بعدش 171 این هست. داره میگه که کنتاکتور K171 برای AC سپلای فیل هست. بوبینش توی QSF25 هست که این نقشه پایینی هست، این صفحه پایینی QSF25 بوبینش اینه. پایه های 13 و 14 یه تیکه بیاریمش کوچیکترش کنیم که ببینید. خب اینجا ملاحظه میفرمایید که در صفحه QSF25 که این پایینی هست عرض کردم، پایه‌های 13 و 14 بوبین رو استفاده کرده. صفحه R027 و R032 هم دو تا تیغه باز این کنتاکتور رو اومده استفاده کرده، 5 و 610 رو اومده استفاده کرده که الان میریم میبینیم. مشاهده خواهید کرد که یکیش برای آلارم ویندو هست، یکیش هم برای اسکادا هست. خب پس کار بعدی ما اینه که بعد از اینکه بوبین رو رفتیم پیدا کردیم، میخوایم ببینیم تیغهاش در چه صفحاتی استفاده شده و چه کارکردی رو داره. یعنی از اون صفحه ابتدایی، حالا شماره صفحه خاطرم نیست، که مربوط به مدارات تغذیه روشنایی بود، ببینید ما چند صفحه رو اومدیم مسیر رو ترک کردیم، الان به چه نکاتی خواهیم رسید. میریم صفحه R027 رو نگاه میکنیم. من این رو به حالت شوال در میارم. R027 و یکیش هم R032 که R032 که اینه، R032 اینه. خب دنبال ببینید این تیغه ها مربوط به چه کنتاکتوری هستن، کنارش نوشته. صفحه‌ای هم که در حقیقت اون کنتاکتور استفاده شده بوبینش هست هم اینجا ذکر شده. خب یعنی این کنتاکت های بازی که الان اینجا توی صفحه میبینید هر کدومش یک عملکرد داره، یک کاری داره برای ما انجام میده با توجه به طراحی. ولی الان در حال حاضر ما دنبال چی هستیم؟ K171 که توی صفحه QSF 25 بود. خب کنتاکت 6 و 10ش اومد استفاده شده، کنتاکت باز هست که اگر اون کنتاکتور بوبین اون کنتاکتور اگر برقدار شد، این کنتاکت از نورمالی اوپن تغییر وضعیت میده و بسته میشه، میاد روی این ترمینال x6.a پایه 27 و از اونجا میره وایر شده رفته به تابلوی اسکادا. V1 تابلوی اسکادا هست که توی ویدیوهای قبلی من توضیح دادم. لینک پلیلیست این دوره رو، یعنی شامل تمام جلسات رو میذارم توی دیسکریپشن، حتما این ویدیوها رو ببینید دوستان عزیز که مطالب قبلی رو بهش اشراف داشته باشید. خب پس ما اینجا فهمیدیم که اگر AC سپلای از دست بره، یه دونه کنتاکت نورمالی اوپن هست، بسته اگر بشه یعنی AC مون از دست بره که با توجه به اون تیغه کنتاکت کمکی مینیاتوری این کار انجام میشه، میاد کنتاکتور K171 رو برقدار میکنه و این در صورت برقدار شدن بوبین K171 این بسته خواهد شد. بسته که بشه یک سیگنال ارسال میکنه به اسکادا. اینها کلا لیست سیگنال هایی هست که به اسکادا ارسال میشه که توی این نقشه هستن که به عنوان آلارم از اونها استفاده میشه. دقت بکنید که این سیگنال ها یا میتونن برن یک هورن رو در واقع برقدار بکنن و تغذیهش رو فعال بکنن، یعنی یا یک بوق رو، یک آلارم رو، یا یک لامپ رو، یعنی به عنوان سیگنال
استفاده بشه یا به عنوان یک نوع آلارم. خب این R032 بود که گفتیم یکی از کنتاکت‌های اون کنتاکتوری بود که K171 به عنوان نقش تکثیر کنتاکت‌های تیغه کمکی مینیاتوری تابلو رو به عهده داشت. میریم R027 رو هم اینجا الان با هم دیگه میبینیم. اینه R027 این صفحه هست. خب در این پایین H702 اگر برید به زدلیست صفحه Z070 میبینید که این یک پنجره آلارم هست، عین همون چیزی که حالا من شماتیکی خدمتون جلوتر رسم کردم. یه سری لامپای LED داخل اینها هست، بعضی انواعش هم هست انواع قدیمیش که لامپ LED نیستن و از این لامپای رشته‌ای یه مقداری واتشون بالاست، متاسفانه خیلی هم خطرناک هستن و باعث آتش سوزی میشن. قبلا توی ویدیوها به یک مورد اشاره کردم که باعث آتش سوزی شدن. اگر پنجره آلارمتون از اون نوع لامپای رشته‌ای کوچیک هست، حتما اونها رو کلا اون پنجره آلارم رو عوض کنید و با نوع LED این رو به اصطلاح جابجا بکنید حتما، در صورتی که مشکل فنی وجود نداشته باشه. خب خدمتتون عرض کنم که این K171 که توی صفحه Q025 بود، تیغه 59ش گفتیم استفاده میشه و در صفحه R027 هست، یعنی همین صفحه که داریم میبینیم آورده داده به پنجره آلارم. دیدید با اون توضیحاتی که من عرض کردم خیلی درک اینها خیلی خیلی راحت بود. بالای این هم نوشته AC Supply Fail یا بقیه مواردی هم که داده به این پنجره آلارم، هم هر کدومش یک نوع سیگنال داره میده و یک لامپی رو اینجا چراغی رو برای ما روشن میکنه که با توجه به توضیحی که روی اون خونه پنجره آلارم مربوطه نوشته شده ما متوجه میشیم که چه اتفاقی افتاده و نفر حالا تعمیراتی میاد و مسیر رو و عیب رو پیدا میکنه با همین نقشه‌های اسکماتیک. این یک مثال بود، به نظرم ارزش داشت که توضیحش رو بگم خدمتتون. اگر بریم به همون صفحه دوباره یک نگاهی به صفحه ابتدایی که روش توضیح دادم بندازیم، متوجه خواهید شد که همین توضیحاتی که من عرض کردم ببینید توی نقشه اومده، ولی شما اگر تازه کار باشید و تجربه یا طراحی یا تعمیراتی نداشته باشید خیلی سخت متوجه بشید که کارکرد اینها چی هست. باید دونه دونه اینها رو بیاد رسم کنید، با صفحات مختلف و مدار رو پیوسته در یک صفحه جداگانه بذارید. کل مسیر و لوپی که باعث تغذیه شدن یک کنتاکتور میشه و کنتاکتایی رو که میده و ببینیم مسیرش به کجا میره، آیا به عنوان آلارم هست، تریپ هست و چه سیگنالی رو برای ما میسازه. خب این یک مثال ساده بود ولی به نظرم ارزشش رو داشت. اگر تا اینجا ویدیو این اطلاعات براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و حتما نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. میریم یک مثال دیگه هم میزنیم از همین نقشه. فقط توضیح بدم که نقشه های اسکماتیک اختصاصاً فرضاً من اگر بخوام این نقشه رو، این یک نقشه هست برای نحوه استفاده از و مسیریابی و ترکینگ مدارات در نقشه اسکماتیک. هدفم نحوه سنکرون کردن نبود که توی این نقشه بخوام واردش بشم. در واقع داریم یاد میگیریم که کلیت این نقشه ها چی هست و چطور میتونید مدارات رو پیگیری بکنید و مسیرهای یک مدار رو بتونید لوپش رو پیدا بکنید. میریم به انتهای صفحه. اینجا یک دیوایس میبینیم. تا حالا ما از روی خود نقشه می اومدیم رجوع می کردیم به صفحات زدلیست. الان میخوام از صفحه زدلیست با این مثال بریم و
ببینیم که این دیوایسی که اینجا هست اولا چی هست. سیمبولش رو اینجا دارید میبینید. خب کنارش نوشته یه دونه پروتکشن تست سویچ یا تست بلاک هست. سازندش اروا هست، از تایپ MMLG01 هست. 4 تا تایپ داره این MMLG01، 02، 03 و 04 که تفاوت این 01 باشون داره که الان من توضیح میدم خدمتون. خب این دیوایس رو من الان اینجا دارم نگاه میکنم. پایه های 1 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8 در صفحه K020 استفاده شدن. پایه 9 10 11 12 هم در صفحه K012 استفاده شدن و 13 14 15 16 17 18 هم در K010 استفاده شدن و همچنین 19 20. خب تگ این تست بلاک X132 هست. دقت کنید ما یک چیزی داریم به اسم، یادداشت میکنم اینجا براتون، ما یه چیزی داریم به اسم تست بلاک، یه چیز دیگه داریم به اسم تست پلاگ، یا اینجا بنویسم تست بلاک. این چیزی هست که الان بالا دارید میبینید، روش درپوشی میخوره. اینجا رو میخوام بگم، این فلش رو ببینید، روش درپوشی میخوره روی این تایپ، روی این تایپ رو دارم عرض میکنم. روی این تست بلاک یک درپوشی میخوره. یه دونه پین توی این هست، توی این درپوش. وقتی که قرار میگیره روی تست بلاک، این پینه باعث اتصال کوتاه پایه های 13 و 14 میشه. الان کاتالوگش رو هم میریم یه نگاه میندازیم. پس این یک درپوشی روش سوار میشه، در این وسطش یه دونه پین هست که پایه های 13 وقتی که درپوش رو میذاریم پایه 13 و 14 رو به هم شورت میکنه، یعنی به هم وصل میکنه. پایه های 13 و 14 دقیقا همین پایه های 13 و 14 خود رله سینکرونایزینگ هستن که برای تغذیه این رله استفاده شده. میبینید در صفحه K10 هم هست. میایم اینجا ببینید همین هم در صفحه K13 و 14 در صفحه K10 استفاده شده. الان میریم اون صفحه رو میبینیم. خب یه دونه پس تست بلاک داریم که برای تست رله ها در کنار رله ها استفاده میشه. توی احتمالا جلسه ای اگر مایل بودید راجع به تست بلاک ها صحبت خواهم کرد به صورت کامل. تست بلاک های جریانی، تست بلاک های ولتاژی، همین تست بلاک های اروا، اینها رو توضیح خواهم داد. حالا عرض کردم که این یک درپوشی داره، یک پین داره، این تایپ MMLG01. وقتی که بسته میشه این تغذیه، چون وصل شده به تغذیه رله این تست بلاک، یعنی وایر مثبت از اینجا مثبت اومده خارج میشه، میره به اون پایه 13 رله و از 13 رله هم خارج میشه، میره توی یک پایه دیگه از همین تست بلاک، توی یکی از این پایه ها میره و بعد حالا میاد به منفی نهایتا. یعنی اینجور رله با بستن در پوشش این قسمت شورت میشه و تغذیهش برقرار میشه. در زمان تست ما نیاز به یک تجهیز دیگه داریم به اسم تست پلاگ. بالایی تست بلاک بود، پایینی تست پلاگ. این بلاک تست بلاک، این تست پلاگ. اوکی، بهش تست هندل هم میگیم، تست هندل هم بهش میگیم. تست هندل رو این درپوش رو برمیداریم، این درپوشی که اینجا عرض کردم برمیداریم. خب همینجا خودتون متوجه شدید که اگر این درپوش رو برداریم تغذیه رله قطع میشه. یعنی این طراح اومده از این نوع، از این تیپ استفاده کرده MMLG 01 و با برداشتن درپوشش وقتی میخوایم تست پلاگ رو نصب بکنیم تغذیه رله قطع شد. خب
این هم از این. و نکته‌ای که خواستم عرض کنم، بد نیست یه نگاهی به همین توضیحاتی که دادم بریم به کاتالوگ این MMLG01 رو با همدیگه یک نگاه بندازیم. این همون تست بلاک هست، این در پوشش هست، داخلش یه دونه عرض کردم پین هست MMLG01 و شما روی تابلوتون این رو دارید. موقعی که میخواید تست انجام بدید، این تجهیز که با نام مولتی فینگر تست پلاگ اینجا نوشته و با تایپ MMLB01 هستش، از این میایم و استفاده میکنیم و تستمون رو انجام میدیم. یعنی الان این زیری، این قسمت زیری که دارم با موس نشون میدم MMLG01 هست، روش MMLB01 نصب شده. زیری تست بلاک هست، بالایی تست پلاگ یا تست هندل هست که بعد با توجه به این مدارکی که حالا در ادامه عرض میکنم میتونیم بیایم و وایرینگ ارتباطی به دستگاه تست رو وصل بکنیم به این تست هندل و ولتاژ جریان تزریق بکنیم به رله و حالا تست های مورد نیاز رو انجام بدیم. خب این هم در واقع همون شماره پایه هایی بود که این تست بلاک داشت. ببینید 13 و 14 در پوشش رو که برداشتیم، بازن اینا اینجا یک نوت نوشته گفته ترمینال 13 و 14 با همدیگه شورت میشن وقتی که کاورش در جای خودش قرار داده بشه و نصب بشه. یعنی همون پینی که عرض کردم روی در این تست بلاک هست و وقتی بس میبندیم در تست بلاک رو، اون پین اینجا قرار میگیره و این 13 و 14 رو شورت میکنه. دیتیل خیلی بیشتری داره. اگر دوست داشتید که اینها رو توی یک ویدیو جداگانه توضیح بدم، نحوه کانکشن هاشون، تیپ های مختلفشون رو حتما توی کامنت ها برای من بنویسید تا خدمتتون توضیحات لازم رو عرض بکنم. خب برمیگردیم به نقشه مورد نظر خودمون. ما میخوایم ببینیم که الان اومدیم توی زد لیست با این توضیحاتی که عرض کردم، میخوایم بریم صفحه مثلا K010 رو یه نگاهی بهش بندازیم. توی K010، K012 و K020 این پایه های این تست بلاک استفاده شدن و تگش هم X132 هست، X132 تگش هست و خدمت شما عرض کنم که تگ خود رله سینکرونایزینگ هم F132 هست که توی دو ردیف اینها رو گفتم اومده استفاده کرده. این مسیر تغذیهش هست، این مسیر تغذیه رله هست و خروجی باینری اوتپوتی که ما ازش استفاده میکنیم برای سینک بودن، اوکی بودن سینک، این 34 36 هست. الان میریم میبینید که از این دوتا پایه اینجا هم نوشته استفاده شده. حالا از بقیه پایه هم اینجا هم از این پایه های این برله هم استفاده کرده. ولی به عنوان مثال فقط بریم، چون توضیحات اینا رو عرض کردم، بریم این صفحه رو هم ببینیم که طول ویدیو بیشتر از این نشه. خب ما میریم به صفحه K010. خب اینجا مشاهده میکنید که عرض کنم که این همون توضیحاتی که خدمتتون عرض کردم. اولا در پایین وقتی میایید توی این توضیحات گفته سینکرونایزینگ رلی، این رلی سنکرون هست F132، این رلی سنکرون هست. اگر شرایط سنکرون اوکی باشه، پایه 34 و 36 که همین الان جلوتر عرض کردم، از این طریق سینک اوکی رو میفرسته به این صفحه G015.6. یعنی توی اون صفحه در ستون ششم باید بریم بقیه شرایط سنکرون رو هم ارزیابی بکنیم. خود رله میاد و
شرط سنکرون رو چک میکنه بین دو تا باس. این روی بی کوپلر نصب شده و اگر شرط سنکرون برقرار بود این اجازه وصل شدن رو میده و این هم دقیقاً پایه اینجا X132 تگ تست بلاک هست که در صفحه Z194 هست. این پایه 13 و 14 این فلش، اینا رو توضیح دادم. اومده سر راه، میبینید مثبت و منفی تغذیه این رله و در خروجیش هم از پایه 15 و 16 تست بلاک استفاده شده. در بالا هم عین همون توضیحاتی که در ابتدای ویدیو عرض کردم، این تغذیه رله سنکرون هست، دیسی ساپلای هست. مثبت رو از اینجا آوردیم دادیم به تست بلاک پایه 13 و 14ش، بردیم به پایه 13 و 14 رله که تغذیه رله هست و بعد هم روی پایه 16 و 15 تست بلاک نهایتا هم منفی رو به این رله دادیم. کامپیوتر من هنگ کرد و کلا هرچی نوشته بودیم پاک شد. مسئله این نیست، مطالبی که لازم بود رو عرض کردم. پایه های تست بلاک، مسیر تغذیه رله، در بالا هم توضیحات مربوط به همین خط فرمان هست که برای تغذیه دیسی رله استفاده شدن این دیوایس ها و پایه ها. تگ خود تجهیزات رو از روی زد لیست پیدا کردیم، اومدیم به این صفحه. پس یک راه برای پیدا کردن مسیرها و دیوایس ها اینه که به زد لیست هم مراجعه کنیم، یا اگر این صفحه رو داشتید میتونید برید و این دیوایس رو اونجا پیدا بکنید ببینید چه کار کردی داره و وضعیتی که حالت سنکرون هم اوکی باشه. عرض کردیم که اوتپوت رله از این طریق میره به صفحه G015 و بقیه موارد هم به همین ترتیب هست. من سعی کردم که یک کلیاتی رو راجع به نقشه های اسکماتیک یا مداری عرض بکنم. با این دیدگاه شما به راحتی میتونید نقشه های اسکماتیک رو بررسی بکنید. همونجوری که عرض کردم نقشه های اسکماتیک یا مداری عصاره طراحی و اصل آن چیزی هست که در داخل تابلوهای حفاظتی و کنترلی یا لوکال کنترلی وجود داره و در دلش هم لاجیک، هم اینترلاک، هم تریپ ها، آلارم ها، سیگنال ها، تمام مواردی که در طراحی در نظر گرفته شده در حقیقت در اون تابلو پیاده سازی شده توی این نقشه های اسکماتیک هست و ما منطق برای اینکه این موارد رو متوجه بشیم باید منطق لاجیکی و اینترلاکی اون بی یا فیدر یا حالا حفاظتی که مربوط به هر بخشی که از پست نیروگاه هست رو متوجه بشیم تا بتونیم سررشته کار رو در این نقشه اسکماتیک در دست بگیریم و نحوه عملکرد رو اگر متوجه بشیم به راحتی هم میتونیم کار تعمیراتی انجام بدیم، به راحتی میتونیم ایبیابی بکنیم و رفع اشکال به این صورت بتونیم انجام بدیم و یا اینکه بخوایم یک شناخت کلی از پست و تابلوهایی که داریم اگر میخوایم شناخت کاملی داشته باشیم باید بریم سراغ این نقشه ها و اطلاعات کامل و کافی توی این نقشه ها هست. متاسفانه یه مشکلی که هست توی تدریس های این شکلی، چون هارد کپی ها دم دست نیست، باید مثلا 2-3 زونکن دم دست باشه سریع ما بتونیم سریع صفحات مختلف رو بیاریم و ارتباطی ها رو سریع پیدا بکنیم. اینجا برای اینکه از بتونید فایل های PDF استفاده بکنید کافی هست که مسیر تغذیه رو اگر دفعه اول هست که با نقشه های یک پست مواجه میشید، مسیر تغذیه رو بیایید و روی یک کاغذ رسم بکنید، صفحات و آدرس دهی ها رو کامل یادداشت بکنید، برید ببینید کدوم تیغه ها در کدوم صفحات چه عمل کردی دارن که مربوط به اون خط فرمانی هست که شما دارید بررسیش میکنید. این کل موضوعی بود که تو این ویدیو قصد داشتم خدمتتون بگم. خیلی ممنونم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. لایک و
کامنت و مشاهده ویدیوها فقط و فقط از این آدرس کانال یوتیوب تسلا که همین الان روی صفحه ظاهر میشه بزرگترین کمکی هست که شما میتونید به این کانال و در واقع به خودتون بکنید. کمکی که دارید میکنید در واقع به دوستانتون هست که بتونن افراد بیشتری توی سرچ ها به این اطلاعات دسترسی پیدا بکنن و ممنونم که از کانال خودتون حمایت میکنید. مرسی، تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.